اگه تو خونه جوجه کباب داری میتونی ازش اینطوری هم ساندویچ درست کنی. کاهو، فلفل خرد شده و پیازچه خرد شده. جوجه کبابا رو گرم نکردم، همینطوری سرد خورد کردم. گوجه های گریل شده رم خورد کردم، روش ریختم. هایلایتش هم این ریحونای بنفشه که طعمش رو خیلی خوشمزه میکنه. این هم ساندویچ جوجه کبابمون، حتما درست کنین. نوش جان.